نمیای آقا بهرام؟ میام. از زیر کار در رفتی یا؟ تا سبزی معطرم دارم که به گل ما آذریا پوف خودمونه. به به چه آشی، واقعا عالیه. آقا بهرام خسته نباشی. ممنون. میخوای چیکار کنی؟ میخوای اینا رو پاچ کنیم. این رو فردا میخوای چیکار کنی؟ منو کجا ببری؟ فردا میگم صبح بلند شیم. آها اینجوری باید بکنی. بلند شیم نون بخریم، بریم یه جایی دیدنی جای دیدنی کجا؟ چه خوب باشه، هواش خنک باشه. مثلا چنده ما بریم کندوان. بریم حالا بریم ببینیم. خب من میخواستم آش دوغ درست کنم فردا. خب. سبزیاشو پاچ میکنیم. حالا آش بریم. دوغ زغالی آتیشی درست کنیم تو کندوان. جاهای دیدنی کندوان هم ببینیم. پس صبحانه رو بریم اونجا بخوریم. حالا جای صبح بچه‌ها اگر خالی. تونستیم بلند شیم بریم. آره دیگه ساعت میذاریم قشنگ. انشالله ما همیشه این ساعت ها رو میذاریم ولی نه صبح نه دیگه خواب کار داشته می‌مونیم. باشیم انشالله میریم. انشالله. انشالله. خب آقا بهرام الان نوبت چیه؟ آش دوغمونه. آشید میای کمک خودم انجام بدم. خودت زحمتشو بکش. تنبل شدی آره؟ صبحانه رو خوردی؟ آره الان خوابیدم خوابیده. میچسبه. خب حالا اینجا رو بگیر. آقا بهرام رفته پیاز خریده. چه پیازی؟ فکر کنم 1 کیلو وزنش باشه. ما اینقدر لازم داریم. اینو میذارم کنار برات. من پیازامو خورد کردم. الان میخوام بهش روغن بزنم. آقا بهرام داره آتیش آشمون رو درست میکنه. هوا واقعا عالیه. جای همتون خالیه اینجا. بدرم درشو. آره بزن. حالا نوبت نخود و برنجی که قبلا خیسش کردم. میذارید قشنگ بپزید. بیا جلو بزنو. البته نخودام پخته شده است، فقط برنج رو دیشب خیس کردم. حالا آب و دوغ با هم قاطی میکنیم. یه بطری آب میریزم.
آقا بهرام یه بطری هم دوغ طبیعی. دوغ طبیعی. مال احسان شد چقدر شدیم؟ مال چند نفره؟ خب حالا من اینو هی به هم میزنم تا این بریده نشه، به قول خودمون چورماخ نکنه. این تا به جوش بیاد باید اینو هی هم بزنیم. نمیای آقا بهرام؟ میام. از زیر کار در رفتی یا خوشمزه هم شد میگی دست پخت منه. بیا کم کم داره به جوش میاد. بعضی از جاها آش دوغ که خیلی ترشه بهش نمیدونم، ما به زبان خودمون میگیم زی میریزن، اونم معده رو خراب میکنه. گردن حیران از این آشا خیلی بر سر این میسوزه از این رو بردن شش خاموش شد. من اولین باری که آش دوغ درست کردم خیلی برام سخت بود. چندین ساعت باید بالا سر این آش بودم تا اینکه یه آشی بشه. ولی دیگه الان بهش رو پیدا کردم، به قول زبان خودمون راهنش رو پیدا کردم. بعضی ها تخم‌مرغ میزنم، من نه، دوست ندارم. بعضی ها عدس میزنم، من فقط نخود و برنج و پیاز و سیر و سبزی آشه. کم کم دیگه هوا داره گرم میشه. ولی بکنم کنار آتشم به اون خاطراره اما بدم که بکنیم گرم نیست. بهرام گفتی آش زیاده چیکارش کنیم؟ آره یه دو کاسه میدیم مثل همسایه بغلی که اونا اونجا بساطشون رو پهن کردن. آش ما قشنگ کاملا به جوش اومده. باشو سبزی هم بگی، سبزی و سیره. به چه شود این آش، جای همتون خالی. به چه بویی. سبزی معطرم دارم که به گل ما آذریا پوف خودمونه. آویشن و پودر سیر، پودر سبزی سیره، میبینی با نمک.
خیلی خوشمزه میکنه. پیاسه سی رو خوش کردیم، آسیاب کردیم. هم کمی کاکوتیه. آقا بهرامی هم بزن. تو هم گالا بلانکا میزنم که خیلی خوشمزه میکنه. اگه اصاری گلم هم داشتی میتونین از اونم استفاده کنین. جای همتون خالیه. از الان بوی آش دوغ اینجا رو برداشته. چه آشی، واقعا عالیه. جای همتون خالیه. امیدوارم که هر جا هستین تنتون سالم باشه، روزگار به کامتون خوش باشه. عزیزای دلم، هم یه نعمه با روغن برای تزیین آشمون. خب عزیزم، بیا از آشمون فیلم بگیر. آش دوغمون آماده است. به به، چه عطری، چه بویی. واقعا جای همه عزیزانم، فالوورهای عزیزم خالیه. جای بچه ها خالیه. به خاطر شما امروز اومدیم تو طبیعت تا این دوست با هم به اشتراک بذاریم. بفرمایید. آش دوغ تو دل طبیعت، روستای کندوان. نوش جونتون. مرسی از حمایت و کامنتاتون. دوستتون داریم.